سلام، سال نوتون مبارک. با این 1 سال میخواید چی کار کنید؟ بذارید ببینیم چقدر وقت داریم. وقت خالی رو توی 24 ساعت برای نمونه حساب کنیم. فرض کنیم 8 ساعت میخوابیم، 2 ساعت غذا میخوریم، 1 ساعت هم میریم دستشویی و گلاب به روتون و 1 ساعت دیگه هم برای خواب و استراحت و فقط برای اونایی که شاغل یا محصل هستن هم 5 ساعت برای کار و تلاش. البته بعید میدونم اگر کار و زندگی داشته باشین این ویدیو رو تماشا کنین. روزهای تعطیل اون 5 ساعت رو از دست نمیدین، عوضش 2 ساعت بیشتر بخوابید. اینطوری 2191 ساعت توی روزهای وسط هفته وقت دارید و 520 ساعت توی جمعه ها. دقت کنید که اگر روزهای تعطیل دیگر رو هم به جمعه ها اضافه کنیم، ساعت‌های خیلی بیشتری رو در اختیار داریم. مثلا کسایی که مثل من همه روزه تعطیل هستن، با این حساب 3756 ساعت در سال وقت خالی دارن. حالا تو این زمان چه کارهایی میشه کرد؟ یه نفر که مثل من کند مطالعه میکنه، میتونه جنگ و صلح تولستوی رو توی 55 ساعت بخونه. هری پاتر و سنگ جادو رو توی 7 ساعت. ارباب حلقه ها رو توی 45 ساعت. خوشه‌های خشم رو توی 16 ساعت. داستان دو شهر چارلز دیکنز رو توی 13 ساعت. ماجراهای هاکلبری فین رو توی 15 ساعت. بلندی‌های بادگیر رو توی 10 ساعت. ارباب مگس‌ها رو توی 6 ساعت. ناتور دشت سلینجر رو توی 7 ساعت. انجیل رو توی 70 ساعت. قرآن رو توی 15 ساعت و همه این کتابا رو توی 259 ساعت. بگو 300 ساعت. فرض کنید بخواید زبان انگلیسی رو یاد بگیرید. اگر هیچی از انگلیسی بلد نباشید و 3 ترم ABC بخونید و بعد 12 ترم ابتدایی تا پیشرفته رو بگذرونید، 15 ترم 12 جلسه‌ای گذروندید که هر جلسه 1 ساعت و نیم طول میکشه. یعنی 280 ساعت 0 تا 100 انگلیسی. اگر مثل من IQ پایین باشید میگیم 400 ساعت. با همین حسابا میتونید اسپانیایی یا فرانسوی یا عربی رو توی 600 ساعت یاد بگیرید. هندی، روسی، عبری یا یونانی رو توی 1200 ساعت. اگر هم بخواید چینی یا ژاپنی یا کره‌ای رو به خوبی خود یانگوم صحبت کنید 2200 ساعت زمان میبره. این یعنی شما میتونید جنگ و صلح تولستوی، هری پاتر و سنگ جادو، ارباب حلقه ها، خوشه‌های خشم، داستان دو شهر چارلز دیکنز، ماجراهای هاکلبری فین، بلندی‌های بادگیر، ارباب مگس‌ها، ناتور دشت سلینجر، انجیل و قرآن رو بخونید، انگلیسی رو یاد بگیرید، زبان اسپانیایی و فرانسوی و عربی رو هم یاد بگیرید، خواب و غذا و گلاب به روتون دستشوییتون و استراحت و کار و تحصیلاتتون رو هم داشته باشید و علاوه بر تمام وقت‌هایی که ما حساب نکردیم 200 ساعت دیگه هم استراحت کنید. یا عوض این جنگ و صلح تولستوی و هری پاتر 1 و ارباب حلقه ها و خوشه‌های خشم و داستان دو شهر و ماجراهای هاکلبری فین و بلندی‌های بادگیر و ارباب مگس‌ها و ناتور دشت سلینجر و انجیل و قرآن رو بخونید و ژاپنی رو یاد بگیرید، همه کاراتون هم بکنید و باز اون 200 ساعت خورده‌ای رو استراحت کنید. حالا فکر کنید کشیدن یه نقاشی 2 ساعت طول بکشه. بماند که باب راست توی 20 دقیقه منظره می‌کشید. بگو همون 2 ساعت. این یعنی میتونید از اون 200 ساعت هم استفاده کنید و علاوه بر تمام اون کارا و آموزش زبان و کتاب و این حرفا، آخر سال یه گالری با 100 تا اثر هنری از خودتون داشته باشید. اگر 100 ساعتش رو هم صرف یادگیری نقاشی بکنید، باز 50 تا نقاشی توی گالریتون هست. پیاده روی هم بد نیست. اگر مثل من آروم راه برید 1 کیلومتر رو میتونید توی 15 دقیقه طی کنید. یعنی میتونید توی اون 200 ساعت بعد از خوندن هری پاتر و جنگ و صلح و قرآن و انجیل و دستشویی و این حرفا از تهران تا مشهد و پیاده برید. التماس دعا. اگر هم تمام 2700 ساعتتون رو بذارید برای پیاده روی، میتونید نصف دیوار چین رو به راحتی پیاده روی کنید. توی این فاصله هم حتما میتونید عکسای قشنگی رو جایگزین گالری نقاشیاتون کنید. حالا با این 1 سال میخواید چیکار کنید؟